سلام به عزیزای دل، حالتون چطوره؟ خوبید، خوشید، سلامتید؟ بچه ها چیزه اینجوری زیاد میشه، یه رفرش بدید یوتیوب و دوباره شماره ها رو نشون میدن. الان نزدیک 4-5 نفر تو استریم هستن، شاید هم بیشتر. بعد من هنوز خودم خبر رو نذاشتم. یه لحظه اجازه بدید. خیلی اوقات دوست ندارن اسپولشن استوری و بعدن میان میبینن، اگه چیزی متوجه نشن اینم در نظر بگیر. فلش بنک شید فعلا. حالتون چطوره؟ بعد این نمیدونم چرا ولی این دوست عزیزمون چت من هی داره قفل میشه، هی فریز میشه. وضعیت نت امشب خیلی فاجعه است دوستان. مشکل از من نیستا، مشکل از نت من. الان دارم میبینم مشکلی ندارم من. بذار ایسو چک کنم ببینم. چیزی در حال دانلودم ندارم. چیزی که دارم میبینم آره یه خبر استریم شروع شدم. بذاریم توی دیسکورد. اوکی یه چند ثانیه. اوکی چه خبر بچه ها؟ از دیشب تا حالا چیکار کردید؟ کیا ویش زدن دوباره؟ چی گرفتید؟ چی کارو کردید؟ چیا گرفتید؟ اعتراف کنید ببینم. دوستان تا چه که من دارم میبینم استریم داره واسه من اوکی میاد. حتی ریپلای هم الان دارم میبینم اوکیه. آره واسه هیچ مشکلی نداره. ریپلایش الان واسه من اوکیه، چه برسه به خودش. بذار ببینم تو خود یوتیوب هم چک کنیم. استریم رو وا کنه یا صدای خودم رو ریپلای پخش میکنه. استریم رو وا کن. اوکی سکوت کن جانم. خب اوکیه. کیفیتش هم بذارم 720. الان قطع میشم. داره اوکی 720 هم اوکیه انصافا. اوکیه 720 اوکی نیست. چرا نت هم نمیکشه 720 بیاره واسم؟ نه اوکی استیم وایسا. اوکی نه کاملا اوکیه، همه چی اوکیه. دارم میبینم به زیبایی تمام. خیلی هم عالی. پرتقال‌دان زادان میدادن. آقا یه دقیقه صبر کنید، من این گوگل کرومم رو ریستارت کنم. چت رو دوباره باید وا کنم. نمیدونم چرا چت رو لود نمیکنه واسم. اجازه بدید. اجازه بدید دوستان من، عزیزانم. اوکی الان دیگه نباید مشکلی باشه. اینم بذاریم روی لایو چت. و خب امید مای دقیقاً در جریان وضعیت هستم. امروز نت همه جا بده، همه جا. یه چند وقتی هست نت همه جوره، همه جا داره زجه میزنه. و آره آخی چیکار کنم واقعا دیگه، من موندم. خب این از این. صدا گیم هم که داری. صدا گیمو ندارم، صدا گیمو بسته بودم. راستی وایسید، صدا گیمو من بسته بودم عزیزم. خب امشب آهنگ نمیذاریم پس زمینه و از خود آدیو گیم قرار لذت ببریم. پس یه خورده گیمش بالاتر. اوکی بچه یه دونه یک بفرستید. داره میاره چت رو، درست شد فعلا. خب خیلی هم عالی. حالتون چطوره؟ چه خبرها؟ چی کارا میکنید؟ مرسی کایتو کید اومد پیامت. خیلی هم دیلی اونقدر زیاد نیست، فکر کنم
5 ثانیه بعد از اینکه من گفتم یکو فرستادی واسم. خیلی هم عالی. آقا امشب پلن استوری جدیدی که اومده و همه گفتن خیلی خفنه و من مثل چیز اوق دارم زودتر برمش. حقیقتا شدیداً کنجکاوم براش و تا آخر پچ قراره ویش ها رو بزنیم خورد با هم، بلکه یه وپن بگیریم. الان پیتیم چند شده؟ از این بعد هر هفته ویش ها رو نگه میدارم که تو استریم بزنیم. پیتی 11. کیستی؟ ندیدم کی. همنده و میخوام استوری بریم. ایول 400 داره شد حداقل. پیتیمون شد 12 دوستان. ایول استرینگلس دیگه نمیخوام، واقعا دیگه نمیخوام. تا همین چند روز پیش یه دونه ریفاین یک هم نداشت، یه دونه ریفاین یک داشتم کلا. الان حالا واسه من ریفاینش نمیدونم چند شده. آی من این سفر نباید ببینم. آی چند شد ریفاینش؟ چند تا دارم الان؟ یه دونه ریفاین 5 کردم، 3 تا اضافه 4 تا اضافه دارم. ایول. خب یه دونه دیگه بگیرم 2 تا ریفاین 5 میشه فکر کنم. آره خب دوستان زدم. دوستان یه دونه تکی بود کلا، یه تکی بود. یه 2 تا ولکین بگیرم. میخوام این باله رو بخرم. این باله رو بخری 1000 تا پیرمو کاسب میشیم. احتمالاً تا چند روز آینده پول بیاد دستم. 2 تا پیرمو بخرم. هر پیرمو 300 تا جنسیس میده. یه 300 تا 2 تا 300 تا بیاد روش. قشنگ میتونیم بگیریم اینو. یه چند تا با این میتونیم ویش بزنیم. هب دوستان هب. خب زرت و پرت دیگه نکنم. هدستو بذارم هدستو. چیزی جانم چیزی کم نیاوردم. احساس می‌کنم چیزی کمه. شاید چون شام نخوردم اینطوریه. نمیدونم. 7 عدد مقدسی نیست برای شروع کردن. من نمیدونم، حس خوبی ندارم با 7 استریم شروع کردن. همیشه یا 6 شروع می‌کردم یا 8 شروع می‌کردم. با 7 میونه خوبی ندارم. اون چی بود؟ چی بود؟ این شاپه. آیتم شاپه. چیزه. این باندله تا 38 روز دیگه با قیمت 1280 تا جنسیس میتونی بخریش. بعد این 2180 تا جنسیس باید بدید تا بتونی بگیریش. بیلد باربارو حسن یه خورده عوض کردم. فعلا بیلد درستی نداره. دارم تست میگیرم باهاش چون این وپن مزخرف رفت تو پاچم. دارم سعی میکنم که یه استفاده یه جوری ازش ببرم. فعلا لول 70ش کردم. و آره دارم سعی زجه میزنم که اصلا از این وپن رو باربارا استفاده کنم و سعی کنم مثلا یه دونه یه شکری میل کنم. اسمایل پیتی 90 پرام. نه پلیر چیزی هیچی از دست ندادی. هنوز چیز خاصی شروع نشده. و آره فعلا اومدم المنتال مستری فول بیلدش کردم با یه هیلینگ بونس. این ته انداختم دستش فعلا زنده بیرون بیاد از این ماجرا. ببینم چه شکری باید میل کنم باهاش خانم. احتمالاً هم وپن ساکریفیشال دوباره شدم. واقعا ست همه. دوباره اسکیل زدنش خیلی بهتر از اینه که یه بار اسکیل میزنی با کول داون 35 ثانیه است. چقدره؟ واقعا پسیو ساکریفیشال خیلی بیشتر به دردش میخوره تا اچ پی کی میده. اچ پی کی میده به شرطی به درد میخوره که واقعا هیل خوبی بتونی ازش بگیری. ولی خب فکر نمی‌کنم تو لول 90 هم حتی بتونی چیزی به درد بخوره ازش بگیری. حالا باید ببینم چی میشه. آی واقعا دردناکه و فعلا درباره این نمیخوام صحبت کنم. دردم گرفت دوباره. خب هدستو بذاریم. هدست چان علیه السلام. آی خب ساعت 7 شروع کردیم. بچه هم با ساعت 7 میونه خوبی ندارن. احتمالاً یه عده دیرتر بیان. ولی خب من 7 شروع کردم که برسیم استوریو بریم و از اون برم دیگه خیلی دیر نشه که فردا خیلی ها کار دارن. بتونیم بریم به کار و زندگیمون برسیم. اوکی این از این بیلد فورینا هم تموم شد بچه ها. کرکتر رو لول اپ کردم کامل. لول 90ش کردم. فقط مونده تالنتاش که دیگه هفته‌ای بتونم یه دونه بزنم و از اینا بگیرم. آره بله اوکی. خب این هدست رو من بتونم درست بزنم رو سرم. آها آخه خب حالتون چطوره؟ آخه شام نخوردم تا ساعت 12 قراره با آب سر کنم. با آب قراره خودم رو زنده نگه دارم. حله عزیزان دل. استوری تا کجا پیش رفته بودیم؟ استوری تا داستان چایلد و
چیز پیش رفتیم داستان چایلدو که بریم دنبالش بگردیم و تو زندان داستان لینی و لینیت و فرمینتو که از مرگ نجات پیدا کردن فرمینت و لینیتو دیگه جونم براتون بگه با نیو یا همون آرلکینو صحبت کردیم و فورینا گرخیده بود و فهمیدیم که آرلکینو میخواسته فورینا رو بکشه تهدید به مرگ کرده دیده نوسیس نداره و ما جای چیز نوولی رفت جلوی پرمیدیال سیو بگیر پرمیدیال سیو بگیره بعد ما جای نوولیت داشتیم با آرلکینو صحبت میکردیم ریدیم و دیگه جونم براتون بگه که آره اتفاقی که کلا افتاد همین بود. اوکی کلا همینا شد بچه کوکیچی گرفت. خب فعلا همین اتفاق افتاد. ببین اگه سکریفیشال واقعا لازم داری بیش بزن و اگه پیتیت پایینه اگه بنرهای وپنای روی بنر واقعا خیلی ترسناک گرفتنشون اگه یه چیزی بدی لوز بدی و اینا کیوت کلش میگه اسپویل که نشدی. اسپویل روحی یه سری چیزا رو اسپویل شدم ولی خب از اونجایی که خدا رو شکر من آلزایمر شدید دارم واقعا هیچ یادم نمیاد. حتی اسم استاد چایلد رو یادم رفتش 40-50 بار بچه ها بهم گفته بودن. خواهش نیسود ندارم کایتو خواهش نیسود ندارم. سلام امین خوش اومدی. وپن کایتو کیت گفتی خواهش نیسود دقیقاً وپن نیلو با آرلکینو با همه و اگه وپن آرلکینو چیز خوبی باشه حتما رو بنر وپن اونم میخوام ویش بزنم و باید بگم که نمیرسم ویش بزنم برام وپن چون خود آرلکینو بخوام ویش بزنم دیگه به وپنش شاید نرسم که گارانتی هم نیستم و آره قرار خیلی دردناک پیش بره ویش سر آرلکینو. اولین هاربنجریه که میخوام بگیرم آرلکینو واقعا. آره روحی کسی تو چت اسپویل کنه بچه از الان بگم که تایم اوت میخورید و بنویسم اسپویل ممنوع. بذار اسپویل ممنوعه یه دونه علامت خطرم بذاریم علامت ممنوع. اوکی اوکی جونم یوتیوب اسپویل ممنون. اینم پین کنیم. حل خیلی من جا دارم چتو درست ببینم اون پینم که اون بالا میذارم نصف چتو دیگه نمیتونم ببینم. یه خورده کوچیک‌تر شد خوبه. خب آقا بریم برای ادامه این آرکان کوست زیبا. ای جان ادامهش توی زندان احتمالاً باید بریم. الان با چی صحبت کنیم حس میکنم با آخرین جا اونجایی بود که ما با نوولیت صحبت کردیم. آره آخرین تیکه اونجایی بود که دم چیز نه اونجا نبود. آخرین جا با نوولیت و چیز صحبت کردیم با نوولیت و نیو صحبت کردیم یا همون آرلکینو. آخرین جا دیدیم چایلد یه نهنگه. ویت روحی ندیدیم ما تو آرکان کوست قبلی. ویت ریلی توی استریم قبلی بود. ویت آلزایمر ویت واقعا I have so much Alzheimer in my life. Let me see. ویت من خودم واقعا لازم دارم که برم استریم قبلی رو ببینم. شوخی میکنی اصلا. من یادم میاد یه صحنه که چایلد داشت تو حبیس یه چیزی میشد ویژنش اومد یه چیزی نشون داد. آره الان داره یادم میاد. وایسا استوری کوست اینو پلی کن پلیش کن. نه اینجا پلی نکن اینجا پلی ادا اوکی یه لحظه اجازه بدید. بله آهنگش پلی شد. همونطور که مشاهده میکنید. خب آخر استریم آخرین چیزی که استوری دیدیم با چی صحبت کردیم با بچه ها صحبت کردیم با پایمون رفتیم تو جامون بگیریم بخوابیم. خوابیدیم راست میگی خوابیدیم چایلد رو دیدیم توی خواب که بالا صورتش یه نهنگ اومد رد شد دقیقاً و اینجا تموم شد استوری که دقیقاً درست میگی. آلزایمر هم خیلی چیز خوبیه.
من فکر کنم چت دوباره واسم فریز شد داره یا چت نمی کنید. فکر کنم چت نمی کنید. اوکی خب بیا و من کوآپو ای بابا کوآپ کجا اینجا بود اینجا اوکی امشب پلن نداریم کسی بیاد. بچه نت کلی دشواری داره پلیر کاملا کلی به خاطر که ساعت 7 خیلی ساعت مزخرفی واسه کلا این وضعیت اینترنت ساعت اوج مصرف هم الان واسه همه اذیت کننده است. حالا یه خورده بره جلوتر بهتر میشه. خب آقا ما اینجا خوابیدیم و چایلدو دیدیم و صبح از پس ساینس بله توی زندان هنوز موندیم و همین راحتی. اتفاق مهمی قرار بود. چرا پای ما صداش خود خش داره؟ بله امروز روزیه که قرار از زندان بریم. بله استارت می شود. بچه استریم من اینور کاملا اوکی یا هم OBS هم گوگل دارم به من میگن نتم اوکی ولی خب بذار یه کاری کنم. بذار یه خورده سبکتر کنم استریم برای شما هم راحت بشه. 3500 کنیم بیت ریتو یه خورده برای شما هم سبکتر بشه. یه خورده صدا آهنگ زیاد نیست. صدا سیستم هم یه خورده کم میکنم. اوکی بیت آهنگ گیم اینقدر خفنه. عجب چیزی بود. پلیر توی چیز زیر ویدیو هست. پارتای قبلی زیر ویدیو لینک همشون هست. 1 و 2 و 3 همش هست. دیسکریپشن ویدیو رو ببین. بچه‌ها اگه نتتون خیلی اذیت میکنه میخواید یکم صبر کنیم. من میدونم واسه من اوکی اینور هم دارم ریپلایشو میبینم به صورت زنده هم خود استریم واسه من درست داره آپلود میشه. ریپلای الان دوباره پلی کردم کاملا عادیه با دیلی یه صبر کن 1 2 3 4 دقیقاً 4 ثانیه دیلی داره. وایسا 1 2 3 دقیقاً 3.5 ثانیه 3 تا 4 ثانیه است. این واسه من کاملا اوکیه. دیلی و لگ و افت فریم اونو نداره. احتمالاً نتای شما داره اذیت میکنه. بگردم چه وضعیتیه. خب آقا ما میخوایم از زندان بریم. روزمون تمام شده. This document will be effective immediately upon signing, and you two may exit the fortress of Meripede via the regular channels. بله. It's been so long since we've been to the surface. Let's hurry up and بله اصلا ما سطح زمین نبودیم و تو این چند روز دونیت شدیم. زلزله شد. یه لحظه امیر حسین 100,000 تومان دونیت کرد ولی انصافا رو بنر سلاح گارانتی شدی. خیلی درد داره تسلیت میگم. منم گارانتی شدم و خیلی ممنون بابت کمکی سوک و تمام کمکایی که بچه‌ها میکنی. عشق به حقت اینه که مرسی عزیزم. یه دقیقه این زلزله رو آی بچه‌ها قلب واسش بفرستید و امیر حسین ممنونم بابت 100,000 تومان دونیت. گلم دست شما مرسی عزیز دل. راضی به زحمت نیستم والا. قربونت گل. What's happening? Are you okay? چی شد؟ زلزله اومد داره میپرسه خوبی؟ I'm fine, thanks. But I wonder what that tremor was just now. let's go ask the Duke. بریم از دوک بپرسیم. چرا نمیگن رایزلی؟ دوک میگن مثلا هر کیو میسشف اون نوبل میسشف اسما رو بگید. آقای دوک. آقای دوک. پارتای قبلی زیر ویدیوه پلیر عزیزم. دیسکریپشن ویدیو رو ببین لینک همه پارتا هست. خب
سلام آقا رایزلی. یور گریس. فکر کن اسم رایزلی رو میذاشن گریس. گریس اسم دختر بود فکر کنم. Good to see you two. Is there something you wish to see me? مردی که زلزله اومد نفهمیدی؟ That. The tremor didn't originate from the seafloor. In fact, it seems it came from the surface. از سطح Over the بوده. years of serving as the warden here, I've developed a sense for distinguishing between what occurs on the surface and what occurs underwater. Besides, the seal that Monsieur Neuvillette set in place won't fail so easily. اوه میگه یه دونه سنسور گذاشتم که روی زمین و زیر زمین هرچی باشه میتونم بفهمم. از این اتفاق روی زمین بوده و از طرفی هم میگه اون قفلی که نوولت گذاشته روی اون دریاشه اون آبه به همین راحتی به فنا نمیره. So the fortress is okay? بله فورترس اوکیه. If you بله. recall our last incident, if there really were a problem, there would be crowds of inmates in a panic right now. میگه تنها دشواری که الان اینجا داریم ترس کسایی که اینجا. You've got a point. Okay, seems we need to get back up to the surface and ask about what happened. By the way, do you know what day it is today? این قیافه چیه؟ میبینی چه روزی امروز؟ I believe today is this month's pipe cleaning day. میگه امروز روزیه که لولا رو تمیز میکنن. Wait, seriously? واقعا؟ Actually today is the day we say goodbye to the fortress. بله امروز روزی که ما میریم. Yes. Have you completed your release papers? بله. Yep. بله. It's you two. Are you leaving now? بله سگوی جان دارم میریم. Right. Bye Today bye. is our last day in prison. But now that Paimon says that, it doesn't feel like we were confined here. It's actually been pretty nice. بله. خوشش اومده پایمون. بچه‌ها ایول قرار نیست از فورترس بریم بیرون. قرار برای همیشه اینجا بمونیم پیش بقیه. Then be sure to come back and visit. بله سر میزنیم بهتون. Oh, I miss you. If نه. you've signed the release papers, then you're free to go. The guards will escort you out. بله. میگه اگه برگر رو پر کردی میتونی بری You're بیرون. not going to see us off? پایمون توقع داری رایزی باشه بیاد I knew you'd دنبالمون. All right, sure. Let's go. Well, you actually agreed. No worries, you must be busy. Paimon was just joking. بله. پایمون داشت شوخی میکرد من یه رو هم جدی So گرفت. you do have a polite side, I see. After being down here for so long, I imagine you must feel like you're lacking companionship. Shall I come along too? میگه منم بیام باهاتون بردقتون کنم. نه نمیخواد خودمون میریم دوباره بیایم به تو سر بزنیم. Really likes the cafeteria here. The chefs sure do know how to make good grub. I hope you won't be here as convicts the next time I see you. We'll do our best to stay out of trouble. بله. It seems our work in the fortress of Meripede is finished. That's the end of another chapter in our journey. And since Nervlev was the one who asked us to come here, we should probably go report to him now. بله باید بریم الان به نوولت جواب پس بدیم. You're going to see Monsieur Neuvillette? Please pass on our kind regards. بچه استریمو میخواید یه خورده بزنید عقب‌تر. اگه از عقب‌تر هم دیگه داره لود میخوره مطمئنم مشکل از نت من نیست. همین الان مطمئنم مشکل از نت من نیست باور کنید. الان خیلی واضحا دارم میبینم I'm sure پایمون داره just your تکون regards will میخوره. do, no? توی ریپلای اوکیه همه چی کاملا اوکیه. کاملا اوکیه. I believe it would be the polite thing to do. You're right. I've heard the palais has been terribly busy these days. Tell him that I hope he hasn't been overwhelmed by the recent string of troubles. پلیر داستان داره. نوولیت ما رو فرستاد تو زندان هستن. باید بری قسمت قبلی رو ببینید داستانش طولانیه. نوولیت ما رو فرستاد تو زندان که اصلا ببینیم داستان چایلد چیه و یه کار مخفی بود خیر سرمون. خب الان قراره بریم موسیقی اون نوولیت رو ببینیم. آیا او اینجا باید بریم پایین. گنشین بریم بیرون. بارو بیرون. یه دقیقه من یه سوال دارم دوستان. یه لحظه من را بدید تو دوباره. آره نوولیت ما رو زندانی کردم الان برای اینکه یه بریم یه آمار در بیاریم دقیقا. این راه هست ایول این راه بازه. مثلا ویت راه مخفی بود مثلا. بگو که میتونیم بریم تو لطفا. وای خواهش میکنم
من میخوام کشتی اینو ببینم دوباره. آقای محترم آی از این لایه سی دیدم. این لا معلومه. کشتی اینو میخوام ببینم. بذار برم تو رو خدا. بذار میتونی کلیم کنی. نایده تو رد میشی. رد شو واشو. یکی منو راه نمیشه. مثل این که نمیشه رفت. بیخیر برگردیم بریم بیرون. همین مسیری که اومدی و بای بده در رو. امید چیزایی که فکر کنم مهمه رو میگم. یه به خلاصه میگم. جای اینکه با خودم گفتم جای اینکه بیام این سریو ویدیو کنم که هم ادیتش خیلی طولانی میشه، هم نمیدونم زحمت الکی داره و حالا بازخورد خیلی کمی هم داره، گفتم استریمش میکنم چیز تا جایی که بفهمم و تا جایی که اشتباه نکنم سعی میکنم ترجمه کنم. حالا جایی هم شاید اشتباه کنم چون دیگه لایو دارم ترجمه میکنم. منم همچین مترجم نیستم. صرفا خودآموز انگلیسی یاد گرفتم مثل خیلیای دیگه. ولی خب تا جایی که بفهمم به رو چشم ترجمه سعی خواهم کرد. جایی هم متوجه نشوید بپرسید بچه، راحت بشید. من اون موقع میتونم بهتون بگم که منم متوجه نشدم. ایول فدات امید جان. خب موسیقی نویلت. موسیقی چرا اینجا شلوغه؟ حس میزدم اتفاقی الان میفته. وات؟ چرا صدای پایمون اینجوری بود؟ It's you two. Apologies. Monsieur Neuvillette did say you'd be welcome at any time. به به میگه آقای نویلت ما رو راه داده همیشه بریم تو. Excuse me. Would you mind helping me take a look at this report? I'll be right there. داخل. Sorry, I've got my hands full here. You can see yourselves in. بله میتونیم بریم داخل. اجازه دادم. Everyone's so busy. Seems a lot has been happening. بله. نویلت. Hello. مگه باباته؟ You've come at the right time, but you'll have to wait for just a moment, as there are some urgent matters I must tend to first. بابا. به موقع اومدیم ولی خب آقا درگیره. If you'd like to have something to drink, let the Melusine outside know. میتونیم بشینیم روش. منظورم رو صندلیه تا کارش تموم شه. بله. ساعت چند بود ساعت؟ الان یه چیزی گردن ما میندازه. بله حاج آقا کارش تموم شد. آقا بیزی هستم. بیزی من. He is very very busy man. And it appears that you've managed to complete all the release paperwork. Okay. And we came here to see you right away. میگه همون روز آزادیمون بود اومدیم مسابقه نوبلیت رو ببینیم. موسیقی نوبلیته. Massive whale. او چیزو میگه نهنگ بزرگ. نهنگ انبر. نه چیز اون اسم فیلم. نهنگ چایلدو میگه. داستان چایلدو میگه. چی میتونه باشه؟ Judging from your description, that cannot have occurred in any ordinary waters, but rather something like the primordial sea. Oh. A whale of that size and shape cannot usually be found in the waters of Tevat. Therefore, we can only assume that child is presently immersed in primordial seawater. ها؟ میگه احتمالاً چال تو primordial seawater. Wait, what? میگه چقدر حجم این آب؟ ایمرس شده یعنی چی؟ ویت وات؟ ویت ایمرس چی میشد؟ یه لحظه اجازه بدید. قوطه‌ور شناور تو دریای تو آب پرامید سی. ویت وات؟ Interesting. He's not from Fontaine, so he won't. میگه از مردم فانتین نیست، پس تو آب فانتین حل نمیشه. اوکی. سلام مارتین، سلام میستریو. I'm not completely sure how he could have gotten there myself. خب
گوگل ترنسلیت هم دست داشته باشیم. آترین از من نیست مشکل، باور کنین از من نیست. ببین آقا بذار بهتون نشون بدم. بذار بیا من خودم اینجا استریمو دارم. اوکی به صورت لایو. آقا بذارید. بفرمایید. اینو بردارم اینم بردارم. شما میبینید که اینجا من استریمو کامل دارم، لگ نداره، واسه من لودینگ نمیخوره. الان تو هم میشه، نگاه یو همینجوری الان میره بدون هیچ لگی. من دارم استریمو و هیچ مشکلی نداره، نه لگ میخوره نه چیزی. کیفیتش هم 480 720 نمیذارم تو استریم، اون موقع لگ میشه. آره ولی خب اوکی واسه من کاملا استریم اوکیه. آترین سراسری نتا مثل که دوباره به فنا رفته، مثل اینکه سراسری نتا به فنا رفته. خب بریم ادامه کارمون، وقت کم نیاد. اوکی آترین مشکل از منم نیست، مطمئنم مشکل از من نیست. Most people will become capable of interning first. I'm not really sure how could we have gotten there. There's something we'd like to ask about you. میگه خیلی از مردم اصلا توانایی اینو ندارن که روحی میگه مشکل از یوتیوبه، جای دیگه مشکلی نداری؟ نمیدونم واقعا، هیچ نظری ندارم بچه. چیکار بذارید ستینگ OBS هم چک کنم. ویدیو الان فرقی کرد آیا؟ همون برای بعضی از بچه اوکی، برای بعضی از بچه اوکی نیست. من حس میکنم مشکل از یوتیوب دقیقاً. واسه منم چند روز کلا یوتیوب هم بعضی چیزا رو بد میاره. من گفتم نمونه. الان اینجا کاملا سبزه. میخواید اصلا OBS رو بهتون نشون بدم وضعیت چیزشو، آپلودشو. خب میگه مثل بیشتر مردم اصلا قابلیت ندارن که برن توی پیرامید سی، مردم عادی، و هیچ نظری ندارم که چجوری تونسته بره اونجا. یه چیزی میخوایم درباره نوبولت بپرسیم. چیه؟ What was the term we felt earlier? Wait. چقدر کلمات سخت استفاده میکنن اینا جدیدن. آهان چیز لرزش چیزو میگه، زلزله‌ای که اومد. و میگه از رایزی پرسیدیم، از مشکل از اون نبود، مشکل از زیر زمین نبوده، مشکل روی زمین بوده. آها میگه این خبرم دقیقاً چیزی که نوبل چند پیش درگیری بود و آره تازه خبرش بهش رسیده. After the shaking stopped, the water levels in the Poisson area rose at an alarming rate. Oh. Wait, what? Oh. میگه زمین لرزه اینجا بوده و بعد از اون پوسون یا همون تیکه‌ای که ناویا اینا هستن آبش اومده بالاتر به حد خطرناکی. Fortunately, the water levels only rose for a short period of time and have already returned to normal now. However, I still have a bad feeling about the whole phenomenon. میگه مدت زمان کوتاهی آب اومده بالا بعد رفته پایین‌تر و نگرانم ولی همچنان دربارش. میگه اگه ربطی به اون قضیه پرامیدال سی داشته باشه، شرایط توی پاسون خیلی میتونه بدتر باشه.
We need to go check on her. بله بعد I بریم would سراغ also like to go there ناویا. as soon as possible, but I'm afraid I can't leave just yet. We must immediately formulate disaster prevention plans for the surrounding coastal areas to avoid potential catastrophes. داره میگه خدا وکیلی خود چیز باید کارهای پیش نیاز انجام بدن، کاری که ما هیچ I'll have وقت to نمی ask کنیم. you two to go to Poisson first. I'll meet you there to check on the situation once I finish things here. هست تو یوتیوب میگه ما باید بریم زودتر به پوسون. Let's get going. بله Please be careful. بله مراقب خواهیم بود. آی نوویلت آی نوویلت شما خوبی خوشی سلامتی حاج آقا. شما از معدود کرکترهایی هستی که من میخوامش ندارمش. خجالت نمیکشه آقای محترم؟ شما اینجا وایسیدی نسخه کپی تو به ما نمیدی خسیس. بریم سراغ کارمون. what? Oh no. What happened here? او اینجا رو شساب رفته. نه 8 روز دیگه نه روحام خیلی بیشتر مونده. بله اینجا رو شسته برده. We need to make sure she's still. That means we need to check on her. بعد بریم سراغ ناویا. پایمون گرخیده فکر کرد ناویا پخ شده. بچه میخواید استریم رو یه لحظه قطع و وصل کنم شاید یه خورده بهتر شه؟ آیا دوست دارید؟ یه لحظه قطع و وصلش کنم؟ یه لحظه اجازه بدید. خب زنده شدیم. خب یه رفرش بدید بچه ها. با سرعت خیلی زیادی سعی کردم برگردم. خب وقتی که تمام آرکان کوستا بیان من نمیدونم واقعاش نظری ندارم هویورس میخواد چی کار کنه. We haven't seen a single soul all the way here. Oh, this is getting scary. What will I ever do now? یه نفر پیدا کردیم. Someone on the roof over there. Just stay put. We're coming up. Watch your balance. بله All right, just hurry. بله حاج آقا گرخیده بریم کمک. I'm not young anymore. How will I survive on my own? بنده خدا پیره و همیشه شاید دست داده. میگه چجوری باید دوباره زندگی شروع کنم. Why? He looks pretty sad. ناراحته بده. My leg. My leg. این بدبختم که پاش This have happened. It hurts. Just hang in there. Help is on the way. You can hold my hand if it makes you feel better. بدبخت اینم پاشو. ای وای ای وای چه حس بدی بود. خیلی بلایای طبیعی چیزای مزخرفی هن کلن. حالا تو با هم تو بازی هم تو واقعیت. بله هیچی آب اومده اینجا رو کلن شسته برده. Navia, she's over there. به به ناویا هم دیدیم زنده است. Navia, are you okay? بله حاج خانم ناویا. You're here. You are here. بله ما اینجا هستیم. We heard there was a situation in Poisson, so we came as quickly as we could. Yes. As you can see, the water level suddenly rose. It caused quite the disturbance, in fact. بله زده همه چی به فنا داده اینجا. Demoiselle, there was a wounded resident next to a building southeast of here. We've already transported him to safety, but we've run out of medical supplies. بله
مدیکال سپلایمون تموم شده. کمک‌های He's اولیه‌مون. wounded? How badly? He fell, so it's probably a broken leg. He's pretty shaken up. When the water level rose, he desperately climbed up to the roof. Once the water receded and he saw the ground, he became terrified and eventually... He jumped down then. Find the leader of Squad 1 and tell him to take the wounded resident to see a doctor. He should know where to go. یه نفر رفته بالا سقف، وقتی دیده آب داره میاد بالا، بعد آب که رفته پایین ترسیده پریده. Understood. I'll take over his search and rescue mission in the meantime. All right. You'll be in charge. I'm sorry. Where were we? بچه ها هستن. داریم داستان رو میبینیم چه خبره. The situation in Poisson? پاسون. Allow me to explain. A little earlier, we suddenly heard a loud noise. At first, everyone thought that something might have exploded in the waterways. But before we knew it, water started pouring out from everywhere. میگه صدای انفجار اومد. قبل از اینکه به خودم اول فکر کردم ملت چیزی ترکیده، بعد به خودم اومدیم دیدیم آب اینجا رو برداشته. Rushing water seemed a little odd, almost like the unique color of primordial seawater. چی؟ Some people didn't realize the danger and thought it was just ordinary water leaking from somewhere. اوه میگه آبی که اومد شبیه پرایمدل وادر بود، آب اولین دریا. وای. Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. همسایه‌مون ترکید. As the water levels rose, they suddenly disappeared. وای. They were all dissolved. وای. آب که اومده ملت یه عده فکر کردن آب معمولیه و نگو پرایمدیال سی بوده، آب اولین دریا بوده و کسایی که پایین ماین بودن همه تو آب حل شدن. Those who realized what was happening started to flee in a panic, desperately trying to get to higher ground. Many were injured in the stampede and some people fell from significant heights. اوه یه عده زخم شدم، یه سری هم از ارتفاع خیلی بلند افتادن. The Spina di Rosula initiated rescue operations as quickly as possible, but there have been a lot of casualties. Fortunately, the water began to recede after some time, and the chaos came to an end. اولین آب دریای همون پرایمدیال سی بچه‌ها آبیه که تو استوری کوستر عقب‌تر فونتین باش روبرو شدیم. آبیه که به مردم خود فونتین بخوره مردم توش حل میشن و آره خیلی آب مزخرفیه. مردم توش حل میشن، از بین میرن انگاری. حالا از بین نمیرن ولی خب دیگه وجود خارجی نخواهند داشت. The water that flooded the area contained primordial seawater, so the lower levels of Poisson are still hazardous. To ensure everyone's safety, I've asked the people there to leave as soon as possible. چه دارک Who شد. knows if this could happen again? آه All we can do پلیر for now دقیق دلیل is try دقیقش our نمیدونم best که to help مردم چرا evacuate توش the حل residents. میشن، We still ولی haven't خب این completed the خاصیت head این count, آبه و مثل اینکه مربوط have به some numbers آرکانا و حالا نمیدونم قضیهش چیه. واقعا دقیق داستانش نمیدونم که چی بود، یا یادم نمیاد یا هنوز نرسیدیم بهش. Oh, awful. And all of this just آره came out دقیقاً of امید nowhere. دقیقاً همون آبی که نوبلی جلوشو گرفت، دقیقاً همون آبه. اون آب نوبلی جلوشو نمیگرفت کل فونتینو تو خودش حل میکرد مردمشو. It was quite frightening indeed. I only wish that everything that just happened was a bad dream. Is there any way we can help, Navia? وای. Thank you for being so willing to help in a moment of crisis like this. You don't know how much it means to me. I really can't express how grateful I am. Wait, we are missing some people, aren't we? Oh. یک سری از عزیزان رو از دست دادیم و همراهان همیشگی ناویا حس میکنم آب حل کرده. Don't say that, Navia. That's what friends are for.
By the way, where's the Melus and Silver? دقیقا همون دوتا هم چیز دستیار اصلی ناویا. به به. Demoiselle, we've got a situation here. بله حل شدم تو آب 100%. I'll be right there. Sorry, I need to go for now. باید بره و بای And down she بای. goes. Seems it might be a while before she can take a break. بله سیلور و ملوس رو آب پخ کرده 100%. آی The wounded are being tended to, and we finished a of course, we should remain ready for anything, and continue doing our best to rescue others. I'll be sure to have everyone at the Spina di Rosula ready to render assistance. Traveler, Paimon, would you two accompany me to my father's grave for a moment? Huh? Right now? میخوان برن سر قبر Thank you. باباش. میخوان سر قبر بابا ناویا. چقدر داستان دارکتر دردناکتر از چیزی که تصور میکردم و کلا ترو سدنس این داستان. کی را پخ کرده؟ ناویا دوتا دستیار داشته اسمشون ملوس و سیلور بوده. ملوس پیرمردی بوده که بابای ناویا رو میشناخته، باباش بوده و این دوتا دستیار خیلی عزیز و رفیقای همیشگی و همراهای همیشگی ناویا رو آب بای بای کرده باهاش. آب بود خودش حل کرده. مثل اینکه هنوز نگفته ولی حس میزنم اینطور شده. Well, given the time of day and the whole situation in Poisson, Paimon doesn't think there'd be a ton of people here visiting graves. Right. That's how things are now. The living are so exhausted that they've no strength to spare any words for the dead. Navia? بچه گریهش در اومد. Navia, what's wrong? Sorry. I just... Melus and Silver. They won't ever come back here again. آی همونطور که گفتم ملوس و سیلور What should I do, Papa? رفتن. What happened to them? Everyone agreed on the rescue plan, but still, I was the one who initiated it. They were helping evacuate the residents, but they couldn't leave in time. وای ملوس و سیلور کمک کردن بقیه تخلیه کنن پاسانو همین منطقه رو و خودشون فرصت نکردن فرار کنن. And they were caught in the seawater. What should we do? I've known them for so long. And I know they weren't afraid. But I could at least hold a funeral for my father. And I know where he rests. But as for Melus and Silver, they're just gone. I just can't. میگه حداقل یه قبر بر پدرم تونستم درست کنم ولی برای سیلور و ملوس هیچ کاری نمیتونم بکنم. این دوتا سیلور و ملوسن. آقای ملوس و سیلور. Even the gravestones. I didn't expect that you'd enjoy a glass of red wine in front of Master Callus's grave. I can understand. Besides, the scenery here isn't half bad. See, it's not just me. I always want to bring something when I visit Papa. How could Master ever be upset with you, Demoiselle? Yet the cemetery is the home of those who have passed, is it not? Everyone ends up here sooner or later, no matter who you are. Buying yourself a plot in advance, are you? No need yet. But when I do, I hope you'll let me be buried beside Master Callus, Demoiselle. Hey, stop joking around. I'm quite serious.
That way, it will save us both the trip to see each other whenever you visit your father's grave. That makes sense. In that case, could I be buried on his other side? سیلور میگه اگه من مردم کنارش منو خاکم کنید. After all, besides you, demoiselle, the two of us could certainly be considered Master's closest companions, no? بهترین همراه چیز نزدیکترین همراه‌های پدر ناویا بودن این دوتا. Personally, I believe we fill those shoes just fine. Why are you bringing this up all of a sudden? Seriously. All right. I'll remember your requests. But I'd really prefer not to talk about this stuff. And what do you mean by saving me a trip? I'd make the journey even if I had to visit you two somewhere else. درخواستشون بوده کنار بابای چیز خاکشن، بابای ناویا. I'd promised to let them rest in peace here. But here I am breaking that promise. فقط بادیگارد نیستن، همراه و همکار بابای ناویا و ناویا بودن. و آره پدر ناویا هم که داستانشو قسمت قبل دیدید دیگه. چی شد؟ I'm sorry for letting you see me in a mess like this. I don't usually cry, really. Paimon doesn't know how to help you feel better. But, well, she understands how you feel. I had always thought I could make my wishes come true. But now that I think about it, that never solely relied on me. Many things can only be accomplished with someone else's help. Malus and Silver have helped me so much. But by contrast, I could do nothing for them. میگه بعد از همه اتفاقش که براشون نتونستم spend as بکنم. much time as you need here, Navia. Thank you. Right now, you don't know how much that means. By the way, you can have a look at this. It's a list of victims from the incident that took place here. کسایی که لیست کسایی که Obana, از دست رفتن. Khan, Burnett, Giverny, Francine, Karina, Daisy Ray, Joinville, Julianne, Ehsan, as well as Malus and Silver. این احسانه؟ احسان میخونه ولی خب احسانه باور کن. So, everyone else is safe. But still... It's okay. I know what you're thinking. And you're right. We lost Malus and Silver. But we were able to save more than we anticipated. The overall outcome indicates that the cost was worth it. Right! Don't think that way, Navia. One person might be saved at the expense of another, sure, but that isn't something we should ever consider a trade. امیرعلی چیز زیاد خاصی اتفاق نیفتاده، فقط یه زلزله اتفاق افتاده، آب دریا اومده، پاسون و همه رو خیلیا رو تو آب حل کرده. Malus and Silver were not the price for saving anyone. They're heroes. You're right. Thank you, Paimon. What you said just now was pretty amazing, actually. یکم حرف امیدوار کننده دارم میزنن. Seems you've become more eloquent in the time since we last met. تو چه کار میکنی؟ The knave? دقیقا مرسی پایمون. Is everything going well on your side? Yes, my people are carrying out the mission according to your request. All the residents of Poisson have been evacuated, and we're preparing to relocate them to higher ground. As for these supplies, we have everything taken care of. There is no need to worry. آرلکین اومده برای کمک و همه چی هم ساپورت کرده. Very much. Wait, do you two know each other? دوتا همه We just میشناسن؟ met recently. Right, Miss Navia? تازه با آشنا شدن؟ Usually, I would call this a coincidental encounter. That doesn't quite fit this time. Besides, it never even crossed my mind that a Fatui Harbinger would come looking for me.
اومده بود ناویا ببینه. Thanks to the nave, Spina di Rosula received generous support from the Fatui, which allowed us to complete the rescue and evacuation work so quickly. به به. آرلکینو کمک Mutual کرده aid برای is این قضیه. essential to fostering positive developments. We were already in the area in any case, so it was nothing. That said, I must say that you're a lot sharper than you let on. I'm sure you understand what I mean. I apologize for all the ways in which I tested you previously. We've never worked with a Fatui before, and it's extremely important for us to know who we're working with. My subordinates have reported that Fatui soldiers have been observing water levels and taking head counts in various locations. I hear that they've also prepared a large amount of emergency supplies. I'm quite surprised. میگه ناویا قبلا چیز آرلکینو تست کرده بود انگاری. بعد ناویا تیکه انداخت، آرلکینو تیکه انداخت که گفتش آره خب تا زیاد حواست جمعه و تیزی. ناویا هم گفتش دیگه اولین بار دارم با فتوی روبرو میشم، فتوی هم آدمای خطرناکی نسبتا مثل اینکه و سر همین یه خورده باید مراقبت میکردم و پراش ریخته از اینکه کلا آرلکینو آماده بوده برای این قضیه چیز آب اولین همین پیرامیدوسی و ماجرای آب و آمادگی داشتن سر همه اینا و چک کردن سطح آب تو همه جا. This is nothing to brag about, nor do I intend to. It is simply the way of powerful organizations to act forcefully, whether they are doing good or ill. You've witnessed that firsthand, in any case. یه کار یه قدرته که As I've told this traveler before, I know of the prophecy, and I intend to prevent the impending disaster. داره میگه من این قضیه رو میدونستم اتفاقات میخواد هی بیفته و دارم سعی میکنم جلوشو بگیرم. ترافلر هم میدونه. Lending your organization a hand was a natural first step in accomplishing that. As such, do not be troubled by this token of our sincerity. Perhaps one day you'll also be able to help me in the same way. میگه الان کمکت کردم، شاید یه روزی بعدم تو هم بتونی کمکم کنی به همین صورت. There would have been many more casualties. I won't forget your kindness. به لطف کمک ایشون خیلی زنده موندن و اگه این کار نمیکرد خیلی آدم بیشتری می‌مردن. I only wish that my people could have arrived a little earlier to prevent this from happening. بابت ملوس و سیلور هم که فوت شدن بنده خدا ابراز تأسف کرد. You and your subordinates did everything you could. As Paimon said, Malus and Silver didn't choose to sacrifice themselves for any specific person. And they weren't the حرف پایمون داره تکرار میکنه. You're right. یه خودشونو فدا نکردن برای بقیه، خودشون قهرمان هستند. Water is life to Fontaine's people, and it also spells disaster. It's no wonder that people always say that prophecies represent fate. Fortunately, I've never been one for such opinions. So, you're one who will try to change fate then? Of course. That is why I'm going to Hotel Bouffe de Thé. I still have some things to take care of, and the children need my attention. By the way, traveler, Paimon, one more thing. چی شده؟ All right, then we'll just... Huh? This isn't right. Paimon thought you would ask us to walk with you for a moment so you could tell us something in private. That is a clever and useful conversation technique, which I do like to use when necessary. But there's no need today. It would not hurt to have Miss Navia listening in. بله صحبتی با اون داره. I'm sure you remember that I said we could work together when we had the chance. بله به ما گفته بود که قبلا میتونیم با هم همکاری داشته باشیم اگه لازم باشه. You and I both know that there may be issues with the primordial sea. Previously, it was the fortress of Meripede's sluice gate, and this time it was the water levels in Poisson. These are both signals. The Julie Capuchin has come. Indeed. Allow me to share the latest intel I've received from the House of the Hearth's intelligence network with you. میگه جفتمون با درباره این پارمیدلسی که اتفاقاتی که داره دربارش میفته درگیری داشتیم و برامون 100% مهمه. و اجازه بده اتفاق چیزایی که میدونم رو بهت بگم. A child claimed to have discovered some ruins near Poisson. The ruins date back to ancient times and seem to be worth investigating in many ways. Did someone say investigation? A child claimed
discover some ruins near Poisson. The ruins date back into ancient time. It seems the rivers. او میگه یه سری خرابه ها نزدیک پوسون هست. آره نزدیک پوسون هست واسه ایام خیلی قدیمه و ارزش بررسی دارن. Judging by the dating of the ruins, they may be related to the prophecy and the coming crisis. The situation is becoming more urgent. So any حله قراره یه سوراخ بریم چک کنیم زیر آب. prepare for ruin exploration. Unexpectedly, this disaster struck. And at present, we're all busy prioritizing the rescue. So that's why the Fatui were already in Poisson. I wanted to take the children along, but unfortunately, Linny, Lynette, and Fremine have all been dispatched to higher ground to assist affected residents. Linny told me that outside of the house, the person they trust most is you. قرار بوده نزدیک پاسان فتویه برن اون خرابه رو چک کنن واسه همین انقدر سریع رسیدن و الان فعلا درگیرن برای کمک کردن و تنها کسی هم که لینی گفته بهشون اعتماد داریم جای ما بره کار کنه تراولر با این. Which is why I want to give you this task. بله میخواد به ما بشماره. Are sure this will okay? Can you trust on other side like me? میگه بهم اعتماد داری؟ حالا داره توجیه میکنه که بهمون اعتماد داره یا نه. I'm sure you already understand how earnest they consider their friendship with you to be. بله. That somehow makes Paimon feel kinda happy. The intel I just shared about the ruins could fetch a high price. But Got it! So all we gotta do is go to some ruins, right? We can handle that. بله پایمون جای ما همیشه صحبت میکنه جای ما برنامه ها رو میریزه. قرار بریم یه خورده خرابه چک کنیم. May I tag along? You wish to join, Miss Navia? ناویا میخواد بیاد. Are you sure you're up to exploring some ruins? You need to rest. Well, I'm sad, yes. But I can't just go back and plop myself into a chair by the roadside and do nothing. There's no point in being depressed while we still have a disaster on ناویا هم our جوگیر hands. شده میخواد بیاد. As my father's successor, I must live up to the... Besides, I'm... بله. Since you put it that way, I have no objections. What? All right. بله. The ruins ناویا هم are با ما to the میاد. south of Poisson. Here's the map. Okay, let's do... بله نقشه هم بموند. آخشون بریم خرابه گردی. بیا ببینم خراب. بیا ببینمت. سلام خدافظ. آقا یعنی چی؟ خجالت بکش. بچه از اونجا که قراره خیلی چرخ داشته باشیم و احساس میکنم این داستان سر دراز دارد میایم مادامو میندازیم تو بزن بره ویت با وی پوینت سریعتر نیستش نه هیچ وی پوینتی نزدیکش نیست ایول بریم تلپورت نداره نزدیکش اتفاقا چک کردم اشتباه اسکیلو زدم با دشو وی قلوب فورینا نمیرم جای باربارا فورینا هنوز وضعیتش اوکی نیست باربارا هم ایمه و فعلا حسین جان داستان داری وپنش بگیرم بعد به Just be careful چشم عباس آقا برو تو در وا کن به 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 حقیقتا ترجیح میدم دیگه کی برم بیایید بله حاج خانم شما رو میبریم هیلینگش اوکیه باربارا بندازم بیرون یا بیارم یا تراولر یا بیارم راحت تره یه بیلدشم وپنت درسته اینم سویچ کنم What the hell is going on تو رو elemental mastery تا دست نیاز داریم مثلا از ست گیل دد چه قشنگ اینو ببین 51 انرژی چارج هم داره بذار فعلا سویچ کنیم رو این بعد اینو با این عوض کنیم اوکی
فعلا این المنت مستریش بیشتره، HP هم داره. هیل نمیخوایم، المنت مستری بیشتر لازم داریم. بیا تو خود کدومی الان المنت مستری چقدره؟ ها نه المنت مستری حساب HP و خوبه، بد نیست. 11 همون اصلا بهتره. حالا واسه باربار باشه مهم نیست. این المنت مستری نت آف پیس فکر کنم داده بودم. المنت مستری آر سکیوریتی هم با 26% اف اوکی. فقط میمونه گابلتت هم که المنت مستری با HP حله و 1022 المنت مستری بریم. اوکی استریم اوکی بچه، هیچ مشکلی نداره. فونا بگم استاپ کنم برای رایدن. علی ویوان جفتشون کاراکتر خوبی هم. واقعا ببین کدومو دوست داری بگیر، واقعا ببین کدومو دوست داری بگیر. جفتشو بگیری پشیمون نمیشی، جفتشون هم میتونی استفاده کنی. هر کدوم یه خوبیایی دارن یه بدیایی دارن. بیایید تنها نریم. او بگو که وپن رو میتونم عوض کنم. خب لطفا اوکی میشه. یادم رفت وپنش رو درست کنم. 47 کا HP. Let's go. بیایید پا بزنید. سلام. بذارم اتک میزنم اتومات. اوکی ویت اوکی دمیج بدی نمیزنن ها. 13 کا. ویت وات خوبه دمیجشون، خوبه. دیگه رستیم پیس گلم. حرف فکر کنم فوش داد. سلام. ای بابا گرخیدم. What the یه دقیقه من عذر میخوام. گرخیدم. وای خیلی بد بود. گفتم خدایا بعد کجا برم، دقت کردم روبرو وا مسیر کجاست. یه تپ. وای قلبم اومد تو دهنم. اوکی عوض کن، هیل کن. هیلو فقط یه کاراکتر رو کنه. سرعت هیل خوبی داره. این چستر ندیدم کورم. سرعت هیل خوبی داره. حجم هیلش هم 4500 کا 4 کا 500. اوکی راضیم. یه هیل دیگه مرسی. فولم کن فولم کن. حله. سرعت هیل سرعت قدرت هیلشو دوست دارم. همینطور اسکرین محور بودنشو. مونا مطمئنم از نت بچه هاست. امشب خیلی وضع یوتیوب کلن خرابه. اشکال نداره استریممون دفعه بعدن اوکی شد ببینید. And a lot of it too. A Fontanian would most likely dissolve the moment they fell in. بله اینجا پر پیرامیدال سی آب اولین دریاه. You can't go down if there's primordial seawater. It's too dangerous and it won't be any help for you to just stay here. Don't get by my wrong. We're not saying you're useless. It's just that بعد به ناوی هم پیشنهاد پاش برو You're right. رو سطح. I can't do anything in this situation. و اینجا نمون I'll leave خطرناکه. this to you. آها ایول. Complicates things. Maybe the only way left is forward. in that case, do you want to wait for us here? او مسیر برگشتم The water خراب levels شده. here are unstable, ایول. and there's a chance the water will rise. So staying here wouldn't be safe either. بله آبم I'll go ممکنه together بیاد with بالا. Perhaps we'll find the exit just up ahead. او قراره با همون بیاد. Come with us. و به امید اینکه او قراره با همون بیاد، به امید اینکه یه راه برگشت پیدا کنه و راه برگشت پشت سرمون نیست. ایول.
اینجا الان اومدم. ویت خب اوکی. آه حالا کنجکاو بودم ببینم اینجا چیه. اینجا نگاه چیزی نیست. کنجکاوی بی دلیل. نه بیا جان راه برگشت اینها باور کن بابا جان. بیا ببرمت سطح. بیا اون بالا افتادیم دیگه. آه خب حل راه برگشت نداری. دکمه غلط کردم. واندرر داشتیم میبردیمت بالا ولی خب نداریم مثل اینکه. میشه تو این نمیشه توی آب رفت. پرام تو آب بری پخ پخی. و سوال من اینه با اسکیل فورینا میتونی رو آب راه بری آیا؟ پاور آف فورینا. یه چه خوبه. ما تقلب داریم میکنیم دوستان. نمیشه کلایم کرد دوستان. گزینه کلایم نذاشید اینجا. برو بالا بابا. آپشن کلایم علیه السلام. آها اینجاست. بچه ها کسی هست الان استریم رو ببینه واسهش لایک نداشته باشه؟ آیا اشتباه پریدم فکرم اون بره. چجوری برم بالا؟ وایت راه بود اونور. وای من کورم. اگه برای کسی لایک نداشته باشه پس یعنی مشکل نت من نیست 100%. مطمئنم اینو. دروا کن عزیزم. میخوام بیام ببینم. wait what is this? okay. wait چرا دوربین انقدر فقط؟ آها به خاطر اینجا عکس نمیشه گرفت؟ نامردا. ببخشید عکس نمیشه گرفت. اوکی اوکی. ناویا What? ناویا رفت تو پرایمریل سی؟ پخ شد؟ حل شد؟ Demoiselle. Huh? Wait, what? Demoiselle, what are you doing here by yourself? Would you be standing here till dark if I hadn't come to get you? ها؟ خاطراتشونه. Maybe she just wants some time to herself, Maloose. Oh, was I sleeping? Yes, it would appear so. I must be tired. That's quite possible. However, you were the one that suggested we go out for a walk. Oh, right. I nearly forgot. چی شده؟ خواب میبینه. It must have slipped my mind when I dozed off. I haven't had a nap today yet. This is a familiar feeling, yet something's a little strange. Is something the matter, دیجاوو شده؟ Oh, no. I was چه just اتفاقی داره trying to میفته؟ recall why we came out for a walk. Do you remember Mr. Giverny? He'd requested our help before with foreign merchants who had a debt dispute with him, and we'd resolved. We were headed to see how things were going with him at the moment. Ah, right. Yes. Oh, Miss Navia. Ah, Mr. Maloose.
And Mr. اینا همه Silver, کسایی too. که به چخ رفته بودن توی It's چیز good to see all of you. فاجعه. How have you been? I've been great. Thanks to your Oh, help, اینجا چه they were خبره؟ knocking at my door day and night. Even my neighbor Obina was getting fed up with them. Sometimes force is required to calm someone down and get them to listen to what you have to say. That's right. Oh, by the way, Burnett, what was it that you wanted to give to Miss Navia again? Oh, yes. One moment, I have it right here. پلیر افتادیم توی پرمیل سی و خیلی Miss زیبا با These ناوی are افتادیم some تو آب flower seeds that I prepared. Please take them. I don't know what we و برگشتیم به گذشته انگار یه جورایی این یه خاطره از گذشته است. Perfect. In that case, we'll swap out some of the decorative plants for some of Miss... Very well. Wait. Something seems to be off here. Excuse me, madam. If I'm not mistaken, your name is Burnett, correct? That's right. Is something wrong? No, it's nothing. This is the first time we've ever met, but your name seemed familiar to me. I must have heard it when I was discussing things with your husband previously. I've heard this name before. Sometime recently, I'm sure of it. میگه اسم یادش نمیاد چی شده. And why are there so few people around here? Where did everyone go? اوه فقط کسایی که تو آب حل You must شدن mind the اینجا. time, demoiselle. وای. ناوی داره مشکوک چه اتفاق افتاده. Like what? میگه اسمو شنیدم قبلا. Did you forget? Miss Navia, here you are. I've been looking for you. Please, come to the Opera House. Your trial is about to begin. My trial? Wait, why would I need to go to the Opera House? Yes, she's right, demoiselle. It's just about time now, so we should get going. Oh, قراره بریم دادگاه؟ دادگاه برای چی؟ بابا چه خبره اینجا؟ دارم شکرگیجه میگیرم. Look, it's Navia. She's here. And her two attendants are with her. Goodness. چه Everyone's خبره؟ finally here. چه خبره؟ there sure are a lot of people here to see the trial. And they all seem to be oddly excited about some Karina, Desiree, Joyville, اوه Jolien, Essen. Why are so many people here? And, اوه and as for the judge, اوه huh? Where's Mr. آها کسایی که تو آب حل شدن فقط الان اینجا هستن. Please sit in the defendant's seat. Don't worry, Silver and I shall accompany you. Wait, what? Right. But Typically, it wouldn't be allowed, but today is... چی شده؟ Hey, what kind of place do they think this is? Come on. Do they have any idea what they're doing? Seriously. enough with the whispering! Could someone please tell me? My dear Miss Navia, have you not yet realized what you've done? In that case, allow me to explain. خب الان یه نفر بالاخره خود توضیح As بده. all here know, you are Master Callus's successor, the head of the Spina di Rasula, someone held in high regard by every soul in Poisson. داره میگه ما کیم. After you خب took over the Spina, you treated all of us just like the late Master Callus had. If anyone in need reached out to you for help, you responded. Not only you, but your butler, your subordinates, nearly everyone in the Spina di Rasula fought for the well-being of those in Poisson. Wait a moment. Aren't you just proving that I'm a good person? What? داره میگه شما آدمای خوبی بودید و هر چیزی که تو پوسان کسی نیاز داشته اومدی به دادش رسیدی. خب پس چرا کشوندینش به دادگاه؟ Absolutely right. And that is why you stand accused. You have helped so many people get through so many difficulties. You are one with us. We are
inseparable. We are one big family, all of us who are from Poisson, inextricably linked. And with you being so important, we couldn't possibly do without you. میگه بدون تو هیچ کاری هیچ کس نمیتونه تو پاسون بکنه. Therefore, this fair and honorable court shall declare you guilty, and you shall stay here. You will be together with us forever. ها؟ میگه این دلیلیه که شما از ما بدون شما نمیتونی زندگی کنیم، دلیلیه که شما اینجا پیش ما برای همیشه میمونی. این گناهته که بدون تو نمیتونیم زندگی کنیم، به زندگی عادی برسیم. What are you saying? Everything you have said is correct. I have indeed done a lot for my hometown, and I would be willing to be with you all, but what is the purpose of having me stand here like this? What is there to discuss? ناوی اینجوری که چرا خب الان منو کشید به دادگاه اینجوری دارید دربارش صحبت می‌کنید؟ Well, if that's what you think, then I have no further comments. How wonderful, Miss Navia! چه اتفاقی داره میفته؟ I know all these people. Why are they laughing? I seem to remember now. Yes, I get it. This trial is... Just a moment. This isn't right! تازه داره اینا یادشون میاد. چی شده؟ Malus? What was that, Mr. Malus? Our conclusion is very clear and unanimous. Let the court judge her now. She's guilty! Stay here, Navia! You're one of us! Demoiselle, don't admit guilt. This trial means to keep you here forever. اوه فهمیدم. میگه گناه قبول نکنید، اشتباهات قبول کنید که گناهکاری به این معنی که اینجا برای همیشه میمونی. I wish to exercise my right to defend Our Lady. Mr. Joinville, you only know of Navia's goodness, but nothing of her utterly independent mind. She was born a free and independent spirit. She has never been فکر tied کنم down by فهمیدم چی anything. شد. Indeed, even the death of Master Callus couldn't stop her. Her actions cannot serve as proof that she identifies herself as part of any group. She merely acted as an individual, extending her hand to help others. Please do not mistake her actions as being otherwise. Really? As an individual, you say? Don't forget, we are all Fontanians here. This is the nation of justice, the nation of Hydro. من نمیفهمم اینجا چه اتفاقی داره میفته. اینا دارن میگن ما باید وابسته تو باید همیشه اینجا بمونی. بعد ملوس دستیارای ناویا دارن میگن که آزادانه است، باید هر کاری که میخواد برسه. Even if Miss Navia only voluntarily rendered her assistance, that doesn't change the fact that her beautiful soul must return to everyone. Water accepts all, blends with all. It will surely accept her kindness. Everything is measured here in the nation of Hydro, and in the end, everyone shall meld together. Thus, when a unanimous opinion emerges, that opinion represents justice. بچه بذارید من یه چک کنم اینترنتو. شما میگید نمیاره، من میزنم میاره. نمیدونم چی بگم. اگه واسه منم لایک بخوره اوکی. یه دقیقه صبر کنم من این ستینگ رو دوباره دستکاری کنم. اصلا بیا اینو بذار رو. یه دقیقه صبر کنید. الان برمیگرد. هلو؟ الان باید برگشته باشم. اوکی؟ الان استریم بهتر شد براتون بچه ها. یه دقیقه صبر کنم چه مرگی شدیم.
دقیقه اجازه بدید ببینم چی شده. فعلا دارم چک کنم ببینم چی شده. یوتیوب علیه السلام. بچه کاملا مشکل از یوتیوبه، واقعا مطمئنم هیچ ربطی به من نداره. واسه منم الان دیگه داره با لگ میاره. لازم صبر کنم ببینم مشکل از من نیست. مطمئنم مشکل از من نیست. خب داره لودینگ میخوره ولی واسه من آپلودم اوکیه، هیچ اروری هم ندارم. حتی یه بارم ارور نداده که استریم قطع شده. ببینم مشکل از چیه. آها به نظر میاد درست شده بچه ها. یه رفرش کنید، یه رفرش بدید. ها الان چند دقیقه هست من اوکی، هیچ رفرشی نخورده با کیفیت خیلی بالا. به نظر میاد که واسه من واقعا اوکیه. به نظر اوکی میاد واسه من. واسه من اوکیه دوستان عزیز. یا سب کنید تیکر رد کنم. Now I speak for everyone. Our opinion is consistent. اوکیه کاملا اوکیه استریم برای من We and بدون لگ. Navia are one. Merci for our option. Navia should be V and Navia are one. دارم مجبور میکنن ناویا رو بمونه پیششون برای همیشه یه جورایی. و خب بچه من جدی دارم دیوونه میشم چه اتفاقی داره اینجا میفته. آقا این از این. خب من تصویر رو دوباره بهتون نشون بدم اگه بیاد واسهتون. من استریمو دارم. بله رفت لودینگ. ایول تا گفتم استریمو دارم رفت لودینگ. ولی خب داره الان پخش میشه. این الان تصویر من لودینگ دیگه نمیخوره. لودینگ میبینید شما. بر تو کمر فراونه نمیدونم کجا بریزم. همینجا. آیا شما لودینگ میبینید؟ واسه من که لودینگ نمیخوره اصلا.
اگه واسه شما داره لودینگ میخوره. لودینگ خورد. ای وای، این چه سرطانیه داره اتفاق میفته. او دیگه میدونه خدا. الان اوکیه براتون یا نه؟ یه لودینگ در چند دقیقه عادیه، ولی خب اگه بکوب داره لودینگ میخوره هر روز براتون، استریم شب ببندیم بنز یه روز دیگه. نظرتون چیه؟ الان اوکی یا نه؟ چه شدید؟ دوستان عزیز، حرفی سخنی. خب میریم ادامه میدیم. امیدوارم که توی استریم حداقل بمونه، بچه‌ها بعداً ببینن استوری رو. خب And you would call this justice? Preposterous. You are merely jealous that Demoiselle still has a chance to exist as an individual. Have you forgotten how much you all once longed to become individuals, to become independent? Do you mean to defy our justice? If your justice is flawed, then why should we acknowledge it? As you said, we can also have our own justice. Silver and I shall defend Demoiselle. And that is how we will enforce justice. My head... It hurts. ملوس و سیلور دارن زجه میزنن ناویا اینجا نمونه برای همیشه. بعد از اون برم مردم دارن میگن که بر اساس اسمش چیه، اسمش خوبه چی بود، قوانین ما باید بمونه اینجا. بر نظریه ما ناویا ما با ناویا وابسته اون باید بمونه. اگه نباشه نمیتونیم زندگی کنیم. ناویا هم سردرد گیره. It hurts. My head is spinning. All I can see is stars swirling in front of me. Huh? I remember now. Everything that seemed odd from the very beginning. بله. Desiree, Joyville, Jolien, Essen, and Mr. Giverny and Mrs. Burnett, who we met earlier. بله. Even Malus and Silver. I don't want to admit it, but بالاخره یادش اومد. but they're all dead. همشون مردن. Don't be afraid, and don't admit guilt. We will protect you to the very end. Absurd! Who are you to say that she cannot be judged? We are the majority, and in the nation of trials, the majority is absolute justice. We are the will of all. میگه ما حجم بیشتر مردم و نظر حجم بیشتر مردم وقتی یکیه، پس قوانین هم همونان. Don't let them escape. We shall keep Navia here with us. Mr. Malus and Mr. Silver, must you be so stubborn? How could the two of you possibly hope to stand against the collective? Do not resist. This judgment is fair and just. Wait, what? Navia belongs to us. What? After all that happened, she What? should not be left alone in Poisson. Huh? What are you saying? چی شده؟ No more excuses. She says we're jealous. Jealous? How could she possibly be an independent individual? همشون او شنیدن؟ داره جالب میشه. What's with these people? داره خیلی جالب میشه. Who's jealous of her? She belongs to us. Miss Navia, she... Silence. ها؟
نوولیت اینجا چیکار میکنه؟ یه دقیقه صبر کنید ببینم. یه دقیقه من این چک کنم بچه ها. یه لحظه من الان برام چتاتون لود شد و خب جدی مشکل از یوتیوبه. امشب یوتیوب داره بد اذیت میکنه. بذارید تست سرعت هم بگیرم من مطمئن شم مشکل از من نیست. پینگ این گیم هم نمیتونم ببینم اینو از پینگ مشکلیه چیه. سرعت من والله اوکیه. یه دقیقه صبر کنید قسمت مهم میشه. نمیخوام حیف بشه. من نتم اوکیه. من نتم کاملا اوکیه. مشکل از چیه؟ الان بذار یه لایو یه نفر دیگر تست کنم ببینم فقط لایو من اینجوریه. بریم یوتیوب یه لایو بیار. یه لایو خودت پیشنهاد بده. یه لایو آها خب یه لایو 1600 نفر این لایو رو دارن میبینن. ایول کلا یوتیوب سروراش تو لایو به مشکل خورده بچه‌ها. حله مشکل از استریم من نیست. الان هیچ لایوهای دیگر رو وا نمیکنه. کلا لایو نمیاره. خب بچه‌ها یه کاری میکنیم بذارید این تیکه تمام صحبتاشون یا گیمو ببندم یا نه مستقیم بریم توش. آره کلا لایوا مشکل دارن. حله یوتیوب کلا به چخ رفته. خب تویچ علیه السلام. استریم اینجا رو بچه ها میبندیم میریم برای تویچ و بذارید من اینجا رو فعلا استریمش رو سعی میکنم قطع نکنم. استوری هم همینجا بمونه. بعداً چیز میکنم من استریم تویچ رو دوباره آپلود میکنم. لینکش رو میذارم زیر همین استریم. کسایی که بعداً دارن میبینن بیان ادامه این قسمت رو از آپلود دوباره ببینن. خب بذارید من یه چیزی رو چک کنم. یا این کاری میتونیم بکنیم توی یوتیوب هم بذار. نه اون ندارمش. حله بریم تویچ. خب
من چت رو ندارم. چند دقیقه صبر کنید دستمون به تویچ باز شه. چند دقیقه زیاد فکر نمی‌کنم طول بکشه. بذار نمیدونم، زیاد سعی میکنم طول نکشه و اجازه بدید من یه دقیقه بیارم اینو سریع درستش کنم. فعلا در این صحنه بمونید. الان لینک تویچ هم میفرستم تو چت. خب اجازه بدید استریم و اوکی. کپی. خب بچه استریم رو اینجا میبندم. بریم رو تویچ هم لینکش رو بفهمید. بیایید اینجا که الان اونور لایو میشیم، ادامه استریم میریم. خبراش هم باید بذارم اوکی کنم. با اجازه.